جون تمام او مسافرین به گردنش هست بداند. موتروانی که حرف مسافر را نشنود، اگر حادثه رخ داد خونش به گردنش هست. داخل این موترها دوستا میگن که از هرات تا قندهار، از قندهار تا به کابل یا از هرات تا به کابل یک موتروان هست. خود این یک ظلم است برای موتروان. موتروان همی انرژی ها نوشیده میرود تا او را خواب نگیرد، یا سیگرت میکشد، یا عمل زشت دیگر دارد. این در شان انسان نیست. اینها انسان هستند، اینها آرزو دارند، اینها فامیل دارند، اینها زندگی دارند. با زندگی اینها نمی شود که بازی کرد به خاطر که فلان شرکت از تو سبقت گرفته، تو به سر جهل می شوی. جهل و نادانی تو باعث می شود که هموطنان ما جانهای شیرین خود را از دست بدهند. یک خدمت است، یک خیانت است. خدمت این است که تو مسافرین را راضی به مقصد برسانی. خیانت این است که تو با جان مسافر، با روحیه مسافر بازی کنی. حکومت باید به هر موتر دو راننده، دو موتروان، سه موتروان تعیین کند. همون مصرف انرژی و سیگرت و فلان برای یک موتروان دیگر که خواب شود، استراحت شود، راحت بتواند دریوری کند یا موتر را ببرد به مقصد برساند، به او تعیین بشود. اینها راهکارهایی است که وظیفه مسئولین می باشد. وظیفه حکومت، وظیفه شرکت های مسافربری هست که پیش روی این حادثات گرفته شود.